به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت شما بینندگان عزیز و مهمان عزیزمون. در خدمت یکی از ورزشکاران بلوچ دختر هستیم. بفرمایید خودتون رو معرفی. عرض سلام دادم به بینندگان عزیز. من ونوس بلوچ هستم. در رشته موج سواری فعالیت میکنم. چه چیزی باعث شد به ورزش موج سواری روی بیارید؟ وقتی پدرم میرفت موج سواری من رو همراه خودش میبرد و منم از ساحل بهش نگاه میکردم و منم علاقه‌مند به این ورزش شدم و این ورزش رو شروع کردم. چه کسانی مشوق شما بودن؟ خانوادم و عموم. آیا در مسابقات استانی یا کشوری شرکت کردی و مدال آوردی؟ بله، این اولین مدال من هست که خودم با پسران مسابقه دادم و این مدال رو نفر اول شدم و این مدال رو با یه دختر با هم اول شدیم و گرفتم و اینم حکم قهرمانیمه. نفر اول شدم و اینو چند ماه پیش یه مسابقه بود تو رمین، اینو به هم یاد بود دادم. نفر اول شدم. از طرف مسئولین ورزشی حمایت شدی؟ خیر، نه. برای اینکه موج سواری بتونی ادامه بدی به چه چیزی نیاز داری؟ به چه امکاناتی نیاز؟ هر موج سواری باید حداقل 3 تا تخته داشته باشه. وقتی مثلا موجا بزرگ شد اون تخته رو بردار، وقتی موجا کوچیک شد دیگه اون تخته رو بردار. دیگه به چه چیزایی نیاز داری؟ دیگر به کلاس زبان. چرا میخوای زبان یاد بگیری؟ چون که میخوام توی مسابقات جهانی شرکت کنم و نیاز به زبان دارم. بزرگترین هدفت تو زندگی چیه؟ بزرگترین هدفم تو زندگی این هست که بهترین موج سوار جهان بشم. چه توصیه‌ای به دخترانی که میخوان سمت ورزش موج سواری برن داری؟ اونا رو تشویق میکنن که به ورزش موج سواری بیان و با وجود محدودیت‌ها حتما اونا رو به چشم نگیرن و آخرین تلاششون رو بکنن. توی فضای مجازی برای معرفی ورزش موج سواری فعالیت میکنی؟ بله. چه فعالیت کردی؟ اونجا یه پیج دارم، اسم پیجم ونوس بلوچ هست و هر تمرین که اونجا میکنم توی اینستاگرام میذارم. ورزش موج سواری تو استان و کشور چه جایگاهی داره؟ موج سواری هنوز جا نیفتاده تو کشور ما و من به عنوان دختر بلوچ میخوام این ورزش رو به همه بشناسونم. اگه یه جمله در مورد پایگاه مرجع بخوای بگی چیه؟ مرجع جاییه که استعدادها رو نشون میدن. سخن پایانی داری بفهم. سخن پایانیم این که دختران بلوچ به سمت این ورزش بیان. خیلی ممنون که این برنامه رو تماشا کردید. به خدای بزرگ و خوب میسپارم. خدا نگهدار.